السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. چقدر این طرف شما این فعالیت بودن وارد صبح سلامت شدی الان این خوب شما چه گذشته سه همه نیشتگن دپرده نکردن ماشاءالله خوبه نکردش چه کسی گرانیسه برای توفاش میکنن آیشان مورا گلته رو بنا بتونین رو لکچه بعد یاد بگین چه بکنن اینا برادران عزیز کسی گرانیسه میرن رقم ها رو اکران توفا کرده میشه قرآن کریم هر کسی که با اینو ما اگر انشالله که صلاح جامعه گل زنه براشان تخفیف میشود یعنی اگر طبقه کودایی تو باشن نقباس مطمئن برای بعضی حالت ها میشه که بعضی ها رو نبگج هم میبره اگر ماشین شا لیفت بک باشه هیچ بک نه و لیفت بک خب خدا موفق کنه شاید که کمی گرانیسته سبب شده و یعنی قرآنایی که توفا میگیرین شاید که سبب شد قرآن خوانی یاد بگیرین انشالله هر کسی که میروه انشالله قرآن توفا میکنن و در آخر کلیچ توی اگر این چه در این آدم ها را ببرن یک انسان به خانه خدا انشالله که حج عمره میبرن همین انسان که را کمانش میکنن انشالله که من پیتو کام داده کنم انشالله که در خدمت همارا دارم این ماشین احتیاج زرگیه و معنا نداره که شفیور بیزه بوده اگه با زرگیه نداشت شفیور بیزه بوده اینه خب خدا نیامان تا باشه سفر به خطر هم باز کجا بریم؟ از انسان هم؟ خب بعد انسان هم میبرد رو شما دیدیم دواست رو بهتر خدا نیامان تا باشه تو خدا میتونی؟ ها؟ انیق؟ ماشاءالله که یاد گرفتی؟ خیلی بکی نمیخوند بازی نمیخونی بعد؟ بازی نمیخونی بعد؟ بخون قرآن توفا گرفتی بخونش کی روز قیامت قرآن شکایت میکنه بعد قرآن پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میگه بخونین تا اینکه روز قیامت این قرآن شفاعتگر باشه ترا میتونی خوندن حرکت من ان شاء الله تموم بشه خدا نگهبان دار باشه. خیلی ماشینای این عمل کرد در خدمت شما هست نظر میخوای که بشه